چطوری بدون من خوابت میبره؟ قبلا خوابم نمیبرد مامان. وقتی رفتم پنسیون اوایلش بیدار میموندم. عزیز دلم، برای همین کارنامه‌ام بد بود. بعد وقتی هانیه خانم فهمید که مامانم رفته منو نشوند و بهم گفت که 1000 تا بچه تو این دنیا هستن که مامان ندارن. تو به هانیه خانم گفتی که مامانت مرده؟ گفتم که مامانم هست ولی پیش من نیست. اون باباتو میره میبینه؟ نه، فقط پشت تلفن حرف میزنه. هر روز؟ هر روز نه، بعضی وقتا. الان دیگه تلفنی هم حرف نمیزنم. چرا؟ گوشیش همش خاموشه. 2 روزه دارم زنگ میزنم. برای چی تو زنگ میزنی؟ همینطوری ماما، خب ازش خوشم میاد. از من خوشت نمیاد؟ نه بابا، شما که مامانمی. پس چرا به هم زنگ نمیزنی؟ از دستت ناراحتم دیگه. تا کی ناراحت میمونی؟ راستشو بگم، تو وقتی بابا از دستت ناراحت باشه برای چی میخندی؟ میدونی یه روز چی شد؟ اون موقع که خونه قبلیمون بودیم، شما اون موقع رفته بودی. بابا شب اومد، بعد بلند داد زد: محوش محوش.